سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و زبان و در هر کجای این کره زیبا که هستید. در این ویدیو میخوام در مورد زخمی صحبت بکنم که خیلی ها رو عاصی کرده و حتی بعضی وقت منجر به قطع عضو میشه. در مورد زخم دیابتی، راه‌های پیشگیری از زخم دیابتی که فوق‌العاده مؤثر بوده و هست، راه درمانش که عضو قطع نشه. دوره درمان بستگی به زخم داره و بستگی به میزان وسعت زخم داره. ما در ظرف 2 ماه زخمی داشتیم که سیاه زخم بوده و حتما بایستی شست پا رو قطع میکردن که عکسش هم دوستان ما میذارن ببینید. این عکس بعد از 2 هفته، این عکس بعد از 2 هفته بعد، 2 هفته بعد، دقیقا 2 هفته این عکس گرفته شده، میتونید ببینید و تمام، یعنی پایی که قرار بود قطع بشه با همین دستوراتی که من در این ویدیو گفتم عزیزان به لطف خدا درمان شد. و یک فرمول طلایی داریم در این ویدیو عزیزان که این فرمول طلایی ترکیب 2 تا ماده هست که این ضماد رو وقتی روی پا میذارن، روی زخم میذارن، زخم نمیتونه پیشرفت کنه و باکتری ها و قارچ ها رو از بین میبره و ما با همین فرمول ساده و ارزان زخم بسیاری از بیماران رو درمان کردیم. این رو من در انتهای ویدیو خدمت شما خواهم گفت. اگر حتی دیابت هم ندارید، روش هایی که برای درمان زخم در این ویدیو خدمت شما میگم یه روزی ممکنه به دردتون بخوره. این ویدیو رو میتونید ارسال بکنید در گروه های خانوادگیتون و خصوصا افرادی که دیابت دارن این ویدیو براشون ضروری هست. عزیزان، علت این که دیابتی ها دست و پاشون زخم میشه، زخماشون دیر خوب میشه چی هست و چرا در اندامهای انتهایی مثل شست پا و قسمتی که کفش باشون میکنن زخم میشه و اینها نمیتونن درمان بکنن؟ عزیزان اینو بدونید که زمانی که فردی دیابت داره معمولا خونش غلظت پیدا میکنه. این افراد به مرور زمان در طی سالها دچار چربی خون هم میشن. اکثر افراد دیابتی میبینید که چربی خونشون هم بالا هست و اگر هم چربی خون هم نداشته باشن باز هم خون غلیظه. خون غلیظ در عروق وقتی که حرکت میکنه کند حرکت میکنه و خون رسانی در مویرک های انتهایی بدن که سرعت عبور خون در اونجاها کند هست میبینید که با آرامی حرکت میکنه خون و این هم باعث میشه که دست و پای اینها سرد میشه. شما دست میزنید کف پای دیابتی ها میبینید پا سرد هست و این سردی خطرناکه و باید جدی بگیرین، چون خطرناک هست. اگر زخمی ایجاد بشه، خراشی ایجاد بشه، سلول های سیستم ایمنی بدن به اونجا خوب نمیتونن خودشونو برسونن و مواجه میشن با یک تکثیر باکتریایی و میکروبی و از این طرف خون رسانی چون به اون قسمت خوب انجام نمیشه پا آرام آرام زخم توسعه پیدا میکنه و میبینید که تبدیل میشه به زخم‌های سیاه و خیلی وقتها ظاهر زخم در سطح پوست کوچکه ولی زخم ریشه داره و عفونت در واقع در بافت‌های زیرین نفوذ کرده. بنابراین ما بایستی حواسمون باشه که برای پیشگیری از زخم‌های دیابتی بایستی خونرسانی رو به اندام‌های انتهایی دیابتی ها تسهیل بکنیم. چطوری؟ اول اینکه دیابتی ها بایستی دائما خونشون رو رقیق بکنن. توصیه ما برای رقیق کردن خون دیابتی ها موادی هست مثل آب انار، مثل شربت رب انار یا دم کرده زعفران، استفاده از سیر به صورت مرطب چون سیر خون رو رقیق میکنه. من نکات مفصل رو در یک ویدیو جداگانه تحت عنوان غلظت خون و روش درمانش گذاشتم، میتونید مراجعه بفرمایید. کامل اونجا توضیح دادم چیکار بکنید غلظت خون دچار نشید. نکته بعدی برای پیشگیری از زخم‌های دیابتی عزیزان گفتیم بایستی پاها گرم باشه، خصوصا در فصل سرد. استفاده بفرمایید از کرسی که میتونید یک چهارپایه ساده بذارید، یه دونه هیتر معمولی یا یه لامپ در واقع که یک مقداری گرما بده، حتی 60 وات بذارید، یه پتوروش بندازید و استفاده بکنید. پای افراد دیابتی نباید یخ بکنه و خون رسانی کند بشه. بنابراین در فصل سرد توصیه میکنیم به استفاده از کرسی. و برای دیابتی ها عزیزان ماساژ های کف پا خیلی مهمه. ماساژ هایی که روغن بزنید پا رو، خصوصا اگر دیابتی ها اهل پیاده روی و ورزش هم هستن که چه بهتر. استفاده بفرمایید از حنا. حنا عزیزان
معروف به این که پوست گلوف میکنه، مقاومت پوست رو میبره بالا و حنا جالب یه ضد قارچ خوبی هم هست. بنابراین از حنا استفاده بکنن. پای دیابتی ها رو برای پیشگیری از زخم های دیابتی حنا بذارن کف پاشون رو و در واقع قسمتی که با کفش در ارتباط هست هر ماهی 1-2 مرتبه حنا بذارید، خیلی اثر خوبی داره. نکته بعدی برای پیشگیری از زخم پای دیابتی عزیزان، کفی کفشی که استفاده میکنن هست. اگر جنسش از جنس نمد باشه و الیاف طبیعی که پشم گوسفند هست و هوا عبور میکنه و اجازه نمیده پا عرق کنه و بو بگیره و اصطلاحاً دچار زخم و تاول بشه، این رو میتونید استفاده بکنید، خیلی جالبه. و در سایت دکتر گرین لایف هم این کفی نمدی رو همکاران گذاشتن، خیلی محصول خوبی هست، ارسال به سراسر دنیا هم دارن و تجارب جالبی هم برای ورزشکاران، هم برای افرادی که زانو درد و پادرد هم بودن، حتی این کفی نمدی داشته که محصول جالبی هست. بریم سراغ روش‌های بهبود زخم دیابتی که خیلی مهم و خیلی جالب هست. شما میتونید در خونه خودتون هم انجام بدید و اگر زخم‌ها حاد بود میتونید از پرستارتون درخواست بکنید این روش‌هایی که ما میگیم رو استفاده بکنن با این فرمول هایی که خدمت شما عرض میکنیم. قبل از ورود به بحث، لایک و کامنت شما به ما انرژی میده و خستگی رو از تن تیم ما میبره. متشکرم با کامنت زیباتون. برای درمان زخم‌های دیابتی عزیزان ما به 2 شکل عمل میکنیم. اول یک سری ضمادهایی خدمت شما میگیم که این ضمادها رو بایستی روی زخم بذارن و دوم رژیم غذایی هست که خیلی مهمه برای اینکه از درون هم سیستم ایمنی تقویت بشه، هم خون رقیق بشه و همین که مواد غذایی که باعث تکثیر بیشتر باکتری ها میشه در این رژیم غذایی باید حذف بشه. بنابراین علاوه بر درمان موضعی، درمان تغذیه‌ای هم جزو ارکان درمان هست عزیزان و اینها با همدیگه نتیجه بخش خواهم بود. در طول دوره درمان زخم دیابتی عزیزان بایستی فرآورده‌های حیوانی رو حذف بکنن و فقط غذاهای گیاهی استفاده بکنن و اگر زخم دیابتی خیلی عمیق و شدید باشه بایستی خام گیاهخواری بکنن، یعنی فقط غذاهای خام گیاهی که یه رژیم تحت عنوان رژیم 15 روز تا سلامتی در سایت دکتر گرین لایف قرار دادیم. حتما مراجعه بفرمایید. صبحانه، نهار، شام برنامه غذایی رو اونجا گذاشتیم و شما میتونید استفاده بفرمایید و یک دوره 2 هفته‌ای رو برای بیمارتون اجرا بکنید. اگر زخم حاد هست، یعنی زخم در واقع باز هست، زخم طوری هستش که عود کرده و به استخوان رسیده و دیگه دستور قطع دادن، قطع عضو دادن، شما حتما این روش رو انجام بدید و ما تجارب بسیار موفقی در این زمینه داشتیم که با همین رژیم نتیجه گرفتن. پس اول رژیم غذاییشون رو کلاً خالی میکنید از نانها، از برنج، از کربوهیدرات هایی که نشاسته دارن، از فرآورده های حیوانی، همه رو حذف میکنید و بدن شروع میکنه پاکسازی کردن و غذاهای گیاهی، خام گیاهخواری میکنن و استفاده از سالاد ها، سبزیجات، جوانه ها، مغزجات استفاده میکنن و این مواد غذایی عزیزان حسنی که داره اینه که باعث تکثیر میکروب ها نمیشه. عزیزان اگر زخم خیلی وسیع نشده، عمیق نشده و خیلی حاد نیست، افراد میتونن خام گیاهخواری نکنن و غذاهایی که میخورن پخته هم باشه، بلا اشکال پخته باشه ولی گیاهی باشه. یعنی غذاهای خام گیاهی طبق اون رژیمی که در سایت هست میتونید علاوه بر اون یک وعده در روز هم غذاهای پخته استفاده بکنید، مثل انواع سوپ‌های گیاهی، خورشت‌های گیاهی و مواد غذایی گیاهی که میپزید و اشکالی هم نداره، ولی فرآورده‌های حیوانی رو مصرف نفرمایید. این رژیم غذایی رو خوب اجرا بفرمایید عزیزان. بحث بعدی بحث ضمادها و کارهایی که شما روی عضو باید انجام بدید. مثلا اگر شست پا زخم شده، کاری که شما باید انجام بدید عزیزان اینه: اولا خونرسانی به زخم بایستی تسهیل بشه، یعنی شما ماساژ بدید پا رو از زانو به پایین با روغن‌های گرم مثل روغن سیاه‌دانه، مثل روغن کنج 2 زیتون ماساژ بدید و خون رو به جریان بندازید، به سمت زخم هدایت بکنید و این خون عزیزان بایستی به زخم برسه و چه بهتر که حتی از زخم خارج بشه و ما بایستی خون رو به زخم برسانیم و عفونت رو از قسمت زخم خارج بکنیم و اجازه ندیم این عفونت بیاد سمت بالا. بنابراین حتی اگر
یه مقداری بادکش بکنن اون قسمت رو، حتی اگر خراش‌های ریزی هم بدن که عفونت خارج بشه بسیار عالیه، یعنی خون از این طرف بره و از اون ور شستشو بده، عفونت‌ها رو ببره به سمت بیرون، هول بده که این عفونت‌ها به سمت داخل بدن نیان. این رو بایستی کسی که این کاره هست انجام بده، یا متخصص طب سنتی باشه، یا عزیزانی باشن که پرستارهایی که حاذق باشن. بنابراین بایستی عفونت‌ها و باکتری‌ها به خارج هدایت بشن. البته اگر متخصص طب سنتی باشن حتی از زالو هم میتونن استفاده بکنن که میذارن و استفاده میکنن برای کشیدن عفونت، که این هم البته روش تخصصی هست، بایستی زیر نظر متخصص انجام بشه. ولی این روش رو شما میتونید در خونه هم انجام بدید و حتی بدون نیاز به متخصص هم خودتون میتونید اقدامات اولیه رو به نحو احسن انجام بدید. و اون فرمول طلایی که در ابتدای ویدیو گفتم ترکیب عسل و نمک هست. ترکیبی 5 واحد عسل و 2 واحد نمک طبیعی و عسل طبیعی، اینها رو با هم خوب مخلوط بکنید. این رو زماد بفرمایید روی زخم. این ترکیب اجازه رشد میکروب ها رو نمیده عزیزان، باعث میشه تمام میکروب ها و قارچ ها، باکتری های استافیلوکوک، آنتروباکترها، باکتری هایی که ایجاد سیاه زخم میکنن، همه رو از بین میبره. ترکیب فوق العاده ای هست، استفاده بفرمایید و روی زخم بذارید. زمادی که روی زخم بذارید ممکنه باعث سوزش بشه، اصلا اشکالی نداره. چند روز شما این کار رو انجام میدید تا زمانی که سوزشش بره. زمانی که سوزش داره گویا عفونت فعال هست و در واقع یک جنگی بین نمک و باکتری ها و اینها در اون قسمت اتفاق میفته. ولی ترکیب نمک و عسل طبیعی یک ترکیب فوق العاده عالی و قوی هست برای از بین بردن زخم‌های، حتی زخم‌های سیاه و میکروب‌هایی که در اون موضع هستند. در ترکیب این نمک و عسل به دام میفتن و از بین میرن. بنابراین این رو ادامه بدید تا سوزش برطرف بشه. هر وقت سوزش برطرف شد یعنی عفونت داره کم میشه. عزیزان اگر زخم خشک بود سعی بکنید زخم رو در واقع تیغ باید بزنن که زخم تر بشه، یعنی زخم باید خون جاری بشه و عفونت ها به سمت بیرون هل داده بشه. این موضوع مهم هست، بایستی اون پرستار به نحو احسن اینو انجام بده. اگر زخم بسته بود بایستی زخم رو باز بکنید. زخم های دیابتی عموما شبیه مخروط هست و سطح پوست یک دکمه مانند کوچولویی که حتی بعضی وقت خیلی هم نمود بدی هم نداره ولی ریشه داره. بنابراین شما بایستی زمادهایی بذارید که سر باز کنه و اینها به سمت بیرون هل داده بشه، یعنی عفونت نره به سمت داخل. زمادهای در واقع خمیرقند زماد خوبیه، روغن سیاه خوبه. چیزایی که خمیرقند رو حتما میدونید مثل خمیر هست، خاک قند هست و آب، و میتونید البته به جای آب از آب تره استفاده بکنید. یک خمیرقندی درست کنید روی زخم بذارید و این بکشه به سمت بیرون، یعنی وقتی که سر باز کنه و عفونت ها رو خارج بکنه شما موفق شدید در کار درمانتون. در غیر این صورت کار سخت میشه. برای شستشوی زخم دیابتی میتونید از جوشانده غلیظ میخک استفاده بفرمایید. میخک رو پودر کنید، بذارید بجوشه، شب تا صبح بمونه و این مایع ضد عفونی کننده بسیار جالبی هست، میتونید استفاده بکنید. ترکیب سرکه و نمک بسیار عالیه. یک آب نمکی درست میکنید و مقداری هم سرکه میریزید. این هم برای شستشوی زخم ها بسیار عالی هست. اینها موادی است که به صورت نچرال و ارگانیک و طبیعی هست. حالا شما میتونید از ترکیبات بتادین و اینها هم استفاده بکنید، ولی اینا رو من میگم خدمت شما که اگر شرایطی بودید که خواستید از روش‌های نچرال استفاده کنید، این مواد بسیار مواد قوی و عالی هست که زخم‌ها رو بهبود بده. اگر این ویدیو مفید بود عزیزان به اشتراک بذارید در شبکه‌های اجتماعی مختلف، شاید از قطع شدن عضو یک نفر جلوگیری بشه. متشکرم از همراهی شما. خدایا رو نگهدارتون.